سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو میخواهیم در رابطه با خواص سنجد تلخ یا خولان دریایی به سوالات زیر جواب بدیم. بررسی خواص سنجد تلخ یا خولان دریایی چیست؟ تاثیرگذاری سنجد تلخ بر مشکلات پروستات چیست؟ بررسی آزمایش سنجد تلخ بر موش‌های آزمایشگاهی، خواص خولان دریایی برای قند خون، عوارض جانبی خولان دریایی چیست و چه مقدار خولان دریایی مصرف کنیم. میوه خولان دریایی که به سنجد تلخ هم نامیده میشه، اخیراً به دلیل پتانسیل دارویی و غذایی خود به شهرت جهانی رسیده و در حال حاضر در چندین کشور جهان کشت میشود. به طور طبیعی این میوه در مناطق مختلف شمال غربی هیمالیا، جامو، کشمیر و اخیراً در حال حاضر در مقیاس تولید انبوه عمدتاً در روسیه و چین و افزایش فزاینده‌ای از گونه‌های آن در کشورهایی چون فنلاند، آلمان و استونی کشت می‌شود. مطالعات نشان داده است که خولان دریایی دارای مجموعه عظیمی از ترکیبات فعالزیستی مانند فلاوونوئیدها، لیکوپن، کاروتنوئیدها، فیتواستروئیدها، اسیدهای آلی و اسیدهای چرب غیر اشباع چندگانه می باشد. اسیدهای آمینه ضروری این میوه در برگها، ریشه‌ها، دانه این میوه یافت می شود. این دو ترکیبات طیف وسیعی از خواص ضد سرطانی و آنتی اکسیدانی و همچنین سرشار از ویتامین های B1، ویتامین A، K، E، C و B12 را در خود ذخیره کردند. فلوونوئیدهای موجود در تمام قسمت‌های خولان دریایی عمدتاً مسئول اثرات آنتی اکسیدانی و ضد سرطانی هستند. این مواد از سلول‌ها در برابر آسیب اکسیداتیو و در نهایت سرطان محافظت می‌کنند. محققان متوجه شدند که برگ‌های خولان دریایی دارای اثرات آنتی اکسیدانی و ضد چاقی هم میباشد. همینطور آزمایشی بر روی موش‌های چاق ناشی از رژیم پرچرب غذایی با تنظیم متابولیسم آنتی اکسیدانی و پرچرب انجام شد و نتیجه این بود که تعدادی از خواص دارویی و مواد مغذی از خولان دریایی به ویژه ترکیبات فنلی فواید قابل توجهی در پیشگیری از سرطان را نشان دادند. در پژوهشی که در مجله بین‌المللی علوم مولکولی دانشگاه پزشکی هند انجام شد، مشخص شد که دریافت بیشتر ترکیبات فنولی در رژیم غذایی عمدتاً پروسینیادین‌ها و فلاوونوئیدها کمتر ارتباطی با هم داشتند. همینطور عصاره خولان دریایی در برابر سلول‌های سرطان سینه، سلول‌های سرطانی روده و پروستات اثر مهار کننده علیه سلول‌های سرطانی رو از خود نشان دادند. سنجد تلخ یا خولان دریایی باعث الغای آپوستوز یعنی خودکشی سلول‌های سرطانی پروستات میشه. خواص این میوه به ارتقای سلامت و پیشگیری از سرطان به خوبی در برابر انواع مختلف سرطان‌ها مؤثر بوده. سنجد تلخ دارای خواص دیگری هم می باشد. یک آزمایش انسانی در سال 2021 در چین نشان داد که مصرف پودر میوه خولان دریایی به مدت 5 هفته باعث کاهش جزئی قند خون هم میشه. با این حال تعداد افرادی که در این آزمایش بودند کم بودند، تنها 38 نفر و این گروه 38 نفره دارای اختلال در تنظیم گلوکوز یا دیابت بودند. همینطور مطالعه کوچک دیگری برای 18 مرد انجام شد که نشان داد که خوردن میوه‌های خولان دریایی پس از صرف غذا ترشح انسولین رو به تأخیر می‌اندازد. همینطور تصور میشه که اجزای آنتی اکسیدانی خولان دریایی مسئول اثرات بالقوه کاهش قند خون هم می باشند. در مجموع تحقیقات در این زمینه محدود بوده و مطالعه جامع‌تری هم مورد نیازه. اما عوارض جانبی خولان دریایی چیست؟ اگه تصمیم به مصرف خولان دریایی گرفتید، می توانید هم از میوه این گیاه و یا مکمل اون استفاده بکنید.
زمانی که میوه خولان دریایی یا سنجت تلخ رو در مقادیری که معمولا در غذاها یافت میشه مصرف میکنید، احتمالاً بی خطره. این میوه همچنین زمانی که برای مقاصد دارویی خورده میشه، احتمالاً ضرری نخواهد داشت. با این حال اطلاعات کمی در مورد مصرف عصاره یا روغن خولان دریایی وجود داره. بنابراین اگه قصد استفاده از مکمل‌های خولان دریایی یا سنجت تلخ رو دارید، لازمه که با یک ارائه دهنده مراقبت‌های بهداشتی هم مشورت کنید. اما عوارض جانبی رایج سنجت تلخ کدامند؟ محققان عوارض جانبی کمی از مصرف موضعی یا خوراکی خولان دریایی گزارش کردند. یک مطالعه کوچک انسانی گزارش داد که حدود 10% از شرکت کنندگان پس از مصرف 3 گرم روغن خولان دریایی به مدت 3 ماه علائم گوارشی رو تجربه کردند. همچنین هیچ عارضه جانبی شدیدی از خولان دریایی گزارش نشده است. با این وجود برخی از فعل و انفعالات احتمالی خولان دریایی یا سنجت تلخ میتونه خطر بروز عوارض جانبی برای افراد خاص رو افزایش بده. به عنوان مثال مطالعات کوچک انسانی و همچنین مطالعات حیوانی نشانه‌هایی از تأثیر خولان دریایی در عمل به عنوان رقیق کننده خون را نشان دادند. به همین دلیل افرادی که از داروهای رقیق کننده خون استفاده می کنند ممکنه نیاز به اجتناب از خولان دریایی به دلیل خطر افزایش خونریزی داشته باشند. افرادی که از داروهای کاهش دهنده خون استفاده می کنند باید در مصرف خولان نیز احتیاط کنند، زیرا ممکنه باعث کاهش بیشتر قند خون بشود. همینطور مهم است که قبل از شروع مصرف خولان دریایی یا سایر مکمل‌ها با یک ارائه دهنده مراقبت‌های بهداشتی مشورت کنید، به خصوص اگه داروهای دیگری هم مصرف می‌کنید. اما چه مقدار خولان دریایی باید مصرف کنم؟ همیشه قبل از مصرف مکمل با یک ارائه دهنده مراقبت‌های بهداشتی صحبت کنید تا مطمئن شوید که مکمل و دوز برای نیازهای فردی شما مناسبه. شواهد علمی کافی در مورد خولان خوراکی یا موضعی برای تعیین دوزهای ایمن یا مؤثر وجود نداره. همینطور در مطالعات حیوانی دوزها از 0.1% میلی گرم تا بیش از 10 گرم به ازای هر کیلوگرم وزن بدن متغیر بوده است و مسلماً از مطالعات حیوانی به عنوان شواهد قطعی استفاده نمی شود، به این معنی که مطالعات انسانی بیشتری در مورد مقدار دوز ایمن خولان دریایی مورد نیازه. در حقیقت دوز مناسب برای هر شخصی به عوامل مختلفی از جمله سن، جنسیت و سلامت پزشکی اون شخص بستگی داره. بنابراین قبل از مصرف این گیاه با یک ارائه دهنده مراقبت‌های بهداشتی برای تعیین بهترین دوز برای خودتان مشورت کنید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور خوشحال میشیم که تجربیات و کامنت های خودتون هم در پایین این ویدیو برامون بنویسید و فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.